السلام علیکم دوستا، صبح شما بخیر. خدا را هزار بار شکر که عاشورا بخیر تیر شد. از چندین ساله که روز عاشورا یک خطر اکٹھا است، چونکه بلوچستان مرکزی دهشتگردی جوړ شده و یک گلوک کشورها د پس ازی است. دیگه همیشه مو کسته امروز عاشورا را دعا منه که پروردگار عالم بخیر تیر کنه. امروز دل مبود که از قصه زندان خو برایشون بگم، مگر موضوع عاشورا بسیار زیاد مهمه و از خاطر ازی که هر کار باید دم وقت شنه، هر خبر دم وقت باید زده شنه. دیگه از او بعد ورزش نداره. مثلا بله نظره اگر ایگو کس تبصره منه یا تنقید منه یا مشوره میده یا رهنمایی منه، اون نظره موسم شی موسم مای محرمه. اگر د بله پټاخی مردم تنقید منه، خو پټاخی کسته شاوی براته، شاوی برات کسته پټاخی زدم شه باید مټه مدم بگم. اگر منه کلچر ډے یگو خرابیا استا اور باید دم دروزی کلچر ډے بگم. و می رقم عاشورا تبالی امروز 12 منه عاشورا یک گلوک کمزوری آبودی روز که ماوش کدم بسیار سالا بعد متوجه شدم چر که پیر شدم زیاد گشتن نمیتونم، اگر چه ما د افغانستان 65 روز پای در پای ما گشتم، خبرنگار که برده بودم. دی روز از پری روز از حد زیاد من داشتم، بیخی کلو قدر من داشتم که او تر منده نشدم در زندگی خو. آخرایشی طرف خانه هم ده نمیتونستم. یک دوست بود خدمقاتی سرای نمک موترسیکل داشت، از اونجی مرا سر موترسیکل تا خانه اون. از مو جلوسی روز عاشورای مو حصه فرهنگ از مویه، جزئی فرهنگ عزره کویټه. ای جلوس ده شب قاره هند از قرار تاریخ مغیر امیر تیمور شروع کرده بوده و ای جلوسی کویټه هم از 100 سال زیاد بشه که می خطی که امی لاین امی روٹ کی مور هر روز از علمدار روড بر مشه، از پیش قید آباد تیر مشه، توغی روড از توغی روড مایه ده باچا خان چوک، از باچا خان چوک جنکشن چوک بس پرنس روড، از امامباره کلان از میکانگی روড مزمایه دیگه از پیشی خدا بیامرزه ډاکټر یاسین گلی زوز تل علمدار روড. البته گا چونکی رهبرای مخلص بود، گا مردم هم ده کټی خو بندواز بود، جلوس بسیار منظم بود. اونا خودون چم توجه داشت، بسیار جدی توجه میکرد. ما تا جایی که دیاد منده جلوس از مو این رقم نبود که تمام دنیا رو بند کنه بس جلوس از مو برشنه. مو که جلوس برم کدی تمام سنیا د غول د کنارای سړک د اردو طرف سړک زن و بچه و کلان تمام اردو طرف سړک استم شد مرتوغ مکد کسایی که از قدری وسق یک سطل یک بالچی نظر داشت امور یک بالچی شربت جور کده میداد. هر کس گرچه قصد واسط داشت. خاتونو تمام راه د بلی بام بچای رزاقت خاتونو بلی بام خستش ده جلوس از مرسل مکد. د هر کشور مگا کی دهشتگردی اونجی حتما مگا استخبارات د پس واسطه هر کشور اینجا هم که است اوزار گرفت خراب کرد، نفاق شیع و سنی انداخت مانیش هم د پای خود مکد و تا که شیع و سنی می چلید از او استفاده کذالک است. د حقوق بلوچ چنگا وشده روزانه یک دو کلانه حقوق کشته مشه. از مو رضا حسین دهشتگردانه کشت. رضا حسین به وقت بخاطر ازی که د منه کاروبار ترقی کرده بود
او را شهید کد علم کاروباره یا ازنار درو یا که کزدریه متاسفانه علم افسوس منه دیگه کسایی که دیس چی در خیر بود مثلا نمی دیروز خونده کابل جان ہوٹل کشته یہ بسیار غریبار کمک مکد امی تر یک بلوگ آدم آیا که در مردم کار مایا لیکن خب بخاطر دیش افغانی بخاطر ترس و لرز اینا رمیز نمکشه ما گفتم که جلوس عاشورا د کویټه جزی ثقافت از مویا جزی فرهنگ از مویا بخاطر ازی که یا خوی 100 سال زیاد میشه که مو ای جلوس را برمنی دویم در دورانی که تارگت کلینگ زیاد بود یا کشتار هدفمند از مو زیاد بود بسیار قوتا کوشش کرد که ای جلوس را بند کنه یک حزب قوم پرستی افغانو که زیاد تعصب امو داره در بین تمام جوانای خوب تعصب را امو زیاد پخش کرده او دیگه بسیار زیاد کوشش کرد چون که خصوصا ازو انفجاری که در روز عاشورا شد ازو بات پور دلیل جوړ کرد واسه نزا برار ما د ایچ اس اف بود که د ایچ ڈی پی بود ما د تاجران بودم د کمیشنر آفیس د ڈی سی آفیس همون جاردی مو بسیار مضبوط موقف گرفتی که مثلا د نماز جمعه د دیگه شارع انفجار شده از بعد نماز جمعه نشده د مارکیٹ شده از بعد مارکیټ رو بند کنی د بازار شده از بعد بازار رو بند کنی خلاصه دلایل زیاد بودی ترم را بود که اتر که اینا فکر کرده بود ما ایره شمورا بگم وقتی که یگو کاروائی میشه ما خو گفتم دیگه عموما فوج لپس دوسته کارایی که دهشتگردی میشه روزایی که امی کارا دهشتگردی میشد لوڈ شیڈنگ یا پرچاوی برق خود خو وقت داشت دیگه مثلا د بازار یا د منطقه نظامیه حال خو زنا نمیشه اگر 8 بجه شب از اونا بود 2 گنټه لوڈ شیڈینگ از مو مریاباد لایت بود فوجیا هم گفت نه نه لایت از اینا از ایران هم ده اینی بسیار کټګه به چرا مور مګر لایت از اینا از ایران هم ده اینی بسیار خطرناک به خود چم نه دیگه تعصب غدر بود خلاف از مو د هر بانه که پیدا کد مور زیاد زد کشت البته روز عاشورا رو دوباره پس میم که چرا ضروریه دوستا شما خبر دارین که د افغانستان حاکم همیشه پشتون بوده بلا شرکت غیر اونا حاکم بوده 150 سال میشه د 150 سال اگر یک حکومت یک قوم اگر حکومت کرده و او توالی یک دانه شنگم جوړ نتونسته شما اندازه کن که او دا چه قصد دغه می وطن که چه قصد دغه می ترقیه باز اونا دیگرور پالیسیاش چی بوده که ترقی نکرده تا هر چی زور داشته کوشش کرده که حضرت سر بال نکنه امی سیاست که است دلر روبر ادامه داشته و از اینجی که است از لر دبر مورف هدایت مکد که دی وزارت آزرگور برتی که دی نوکری ده مینار از نوکریش بدل اون نتیجه شی امروز طالبو د نام اسلام هم ده لیکن بله زبان مو پابندی بله مذهب مو پابندی بله تجارت مو پابندی بله گشت و شستون مو پابندی بله زندگی کدون مو پابندی اینا از گاه سیاست چمی بود که آزار ایج نشون دیا که آزار است زمانی که گلبدین حکمتیار تازه د مجاهدی مشهور شده بود خبرنگار جاپانی امور که ما د افغانستان بردم ازی پرسان اید بار کوشش کرده دیا دزو بیدیا د گوش دو بیز نکیم ازرا جنگش نمون آخری گفت ازرا کیه بس دیس قبله بینی خنتر کرده بینی پچک گفت دا ازرا گو وقت دستور لیه ازرا یج نیه د افغانستان خلاصا امو زمانم گلبدین مانیفستوشی دستور العمل شمی بود باقاعده د مصاحبه خو گفته بود که ما اگر سر اقتدار ما دوم ما سه طبقه را حق ووٹ دادو حق رای نمیدم این سه طبقه د سرنوشت افغانستان باید
اختیار نداشته، سهم نداشته، حصه نداشته. این د ناروی خبرنگار ناروی انټرویو ده بود وای د ناروی چاپ شده بود دوست از مو خدا رحمت کنه احمد غلام که د اینجی غلام احمد مشهور بچه حاجی سوراب یک انسانی بسیار قوم پرست بود خدا شرجا مرده او همو مجله رامو میگزین ده ورده بود که بلیزو گلبدین گفتد که سه طبقه را ما حقی رای نمیدم حقی ووٹ استعمال کدو نمیدم اول شی حضرت دویم شی خاتو سیم شی هم هندو سکر د افغانستان هندو مگه یعنی سه طبقه رو میگفت که ما حق نمیدم که نه رای بده شما اندازه کن که از 150 سال بعد از دور عبدالرحمن که تعصب چقدر تزریق شده همین رقم ما رقید خب ما یک دنه خبرنگار ظاهر شاه ورده بود نامزو اولیور وا بود شاید از فرانسه ورده بود تاریخ نگار یک دنه تاریخ نویس ورده بود همین نگار چې شاید خوب لفظه د باری ازی تر ما تاریخ اختراع نه نه وہ 20 سال د افغانستان ششته دشته جلد کی 20 جلد کتاب دوباره تاریخ افغانستان نوشته کده دمنه 20 جلد کتاب تاریخ افغانستان یگو دفعه ذکر نہ کدت کی آزرا نامی کو درخت نامی کو جنگل نامی کو کوی نامی کو درہ نامی کو قوم چیز خیلہ بشعی ذکر ثبوت آتا کافرستان ذکر ثبوت لیکن آزرا ذکر شناوت تو 20 جلد کتاب یہ فرمائشی تاریخ بد دا کوئٹہ ہم ہمیشہ ہمیں ترمشا کوشش مشا اس طرف حزبائی قوم پرست متعصب قوم پرست نہ شوونسٹ حزبائی سخت متعصب کہ آزرا نام شیج گرفتہ نشنا ہمیشہ کوشش کرے ماں زمانی ریزہ بدیم ڈاکٹر خدا بیامرزا ڈاکٹر جمعہ ڈاکٹر شدت اسکالرشپ امدد بری بلوچستان اسکالرشپ جاپان بری ڈاکٹر آمدہ امتحان گرفت یک دن اسکالرشپ ڈاکٹر جمعہ تمام زیادہ نمبر گرفت پورے کینسل کر بعد ایک چند دیر بعد دوبارہ امتحان گرفت بعض ڈاکٹر جمعہ آمد تمام زیادہ نمبر گرفت بس ہم کینسل کر سیم دفعہ بعض ڈاکٹر جمعہ تمام زیادہ نمبر گرفت بذاخر ہم اسکالرشپ رہے کرتا ہی نہ ضائع وہی جی مشکل ہے نہیں ہے نا بچے علی حمدہ امین جی خدا عبداللہ بیا مرزا نو سیاج قاسم بچیش کہستا اصغر وقت رفتہ وزیر اعلیٰ کوچی لمنے انٹرویو ٹیم بدا دا ازی انٹرویو میں گرا دا ایریگیشن ای واحد آدم بدا بلوچستان کی پی ایچ ڈی کدا بد یہ مگا کہ تو نو بری نوکری درخواست دے بلدے کار دولتی درخواست دے لیکن تو انجی گرفتہ نہ مچے تو مونا میں گر بخاطر چی گفتا تو از بس کی غدر تعلیم حاصل کدے تعلیم تو سر ریزی کدا اوور یار یعنی نو اصطلاح یعنی ربو فامن نا اوور ایجوکیٹڈ ہستے تو اوور ایجوکیٹڈ ہے یعنی تعلیم تو بیخی سر ریزی کدا تو انجی وارنا مخری چرا ڈائریکٹر ازو ڈپارٹمنٹ ویلا بی اے کدا ویلا خدا خبر صرف چاردہ دکھال صبح زیری لیسانس مگن کی خودی لیسانس مگن چیز کل مگن ہو رہا بس دا افغانستان زمانی کمونیزم زمانی حکومت خلقی مردم شماری شدہ بود دمنے مردم شماری وقت لیست تیار مشا اور اعلان میخا اعلان کنا سلطان علی کشتمن وزیر اعظم آغای سرابی ہم معاونی رئیس جمہور مو ہمیشہ تعریف دے سلیمان لائق بشار آدم مترقی ترقی پسند ہمیں وہ ترقی پسند ہم نہ دشتگاہ ہو یا جوانائی چیز دیگرنگا تعلیم حاصل کرده جوانائی چیز شعور پیدا کرده جوانائی شمگا مور لیڈرائی قوم پرست مور لیڈرائی مذہبی مو تمام شتون زندگی مور بازی ده تنامی و آزادی پشتونستان و دلر و بر لیکن مو تمام اوغنو بلے سلیمان لائق فخر مکد وزیرم بود سیار کلان آدم بود دمینی شاید پولیت بیوروی حزب خلق بود وقت کی لیست ترتیب میں دا کہ کدام قوم تا نفوذ سی آبادی سی چند سلطان علی کشتمن وقت سیل منا توغ منا کی نام عزرہ اجنیہ باز سلطان علی کشتمن خود چی نقل کدونا شموم شنیدین مگا مقتم کی لائق صاحب
یک دنه ازرق خو نوشته کنو که د افغانستان یک دنه ازرق است ما روی بری تو ما وزیر اعظم هم هستم یک دنه ازرق خو نوشته کنو د نفوس د آبادی افغانستان سلیمان لایق قدمو هم یک دنه ازرق که وزیر اعظم بدمو هم دلچی نوشته کنو اما رقم اینجی گم است بسیار زیاد کوشش ها میشه که اعضای هیچ نام شی گرفته نشنه از خاطر ازی جلوس عاشورا از ما بسیار زیاد ضروریه و این بسیار منظم کدون ازی بسیار زیاد ضروریه چرا روز عاشورا تمام دنیا د ذریعه حکومت د ذریعه پولیسا د ذریعه افسی د ذریعه هر کسی که جلوس رمیگرنه این خبر موره که آزاد چقدر نفوس داره د کویتا و د این زمان مو نفوس مو د این زمان بسیار قدره مو باید کوشش کنی که این جلوس بسیار زیاد منظم بشه مو کوشش کنی که اگر مشه این یک مشوره ہے کہ مو امی کاردی زدور یا کرتا در روز عاشورا یا ترک کنی یا بسیار زیاد مختصر کنی یک نو ہے کاردی را شارٹ کٹ آر کس بخانه کاردی زده خود کتیر کنه و دو دنا جلوس منکل چی دو دنا دستا منکل چی منظم بالکل فاصله نباشه دی روز گو کس نوشته کده بود که زمان سردار آصف یک دستا لچ کده بود درو پیش نمیبدار چی که سردار آصف از میزان چوک اعلان مکد که دسته فلانی امام بارا مهربانی کده پیش باین وہ کس تر امزبت گب مزد کی فلانے میں پیش مایا گفتگو کے سماعت گیری سردار آصف گفت کہ سردار صاحب انہوں فلانی آدم کہستا ہے وہ زید کده نم آئے پیش سردار صاحب رات ایک چپلا کے جانانہ دروش عزت گفتی جلوس از ایکیت یا یہ روز عاشورا از ایکیت یا از بابیت یا از خانوارت یا تو اسپانسر کری از تو یا کہ تو درو میں خواهی جلوس را خراب کنی گفت نزو بات تھا کہ سردار آصف خدا رحمت کنه زنده بود یگو کس یگو دستا دیگه خیر نکرد یا کوشش نکرد که بی نظمی پیدا کنه اینا لیم چیا کانفرنس چونکی د منکل خود جنجال داره یک شمگا کما نزن از برای خدا یار و چیا غیر رفی تو ماشاءالله تعلیم یافته آدمی انجینیری تو چطور باز دوباره قما درو دلیل پیدا منه که نه قما بزنیم یعنی تردین اونو تردین ما اگر تقریر تر حمایت قمه تر نشیندم که تو چیز گفته پیدا نتونستم هرچی گشتم لیکن امی بسیار بد کردن اینا چون کی دبایلی خب بسیار سالا میشه ما بسیار سالا میشه که روز عاشورا رو میگرنم روز تا روز امو ارزشی روز عاشورا د نظری خودی مردم از مو کمتر شده ریا نظم و ضبط روز تا روز خراب شده ریا یک خطره نظم و ضبط مین جلوس عاشورا نیه ما این دفعه امام باری ناصر آباد از مو زندگی دمی منطقه بده دیگه امام باری ناصر آباد این سال امام باری ناصر آباد از تمام آخر نه حساب کو بود دیگه 34 دنه د لیست بود امام باره 33 شي امام باری ناصر آباد یا که او از بعد هم یک گوی امام باره که پس پشت زو بود او از بعد نبود دیگه آخر نه امام باری ناصر آباد بود 11 بجه روز امام باری ناصر آباد جستشی د سری مایلو چوک بود پیش الحبیب بینک 10 بجه شاو این جلوس د میزان چوک رسید ما زیسته شدو دم مبور شد نه کمر مندد در من نه زانو مندد نه پای اگرچه سید الشهدا والا دوستار خدا خیر بیده کرسی بود بار مرم گفت بیا بلی کرسی ما که بال مشدم مردم تمام منده بود ما رفتم یکم ویدیو جور میکردم پس نمیدم گاه کرسی رو دیگه قبضه کرده بود بس جور کیم هم نمیشد که برو بگم تو بال شما میشم نه دیگه این انتظار بسیار سخت بود حمیدالله اندوال ما همسایه ما دوستی رزگگی ما هم مزال تیر شده بود ما ایرانم که 10 گنټه 11 گنټه اگر از سر سید آباد تا میزان چوک را برسی بزی جلوس د کجی خو نظم و ضبط داره بس د میزان چوک وقتی که ما آمدم عاشق صاحب تقریر کرده بود آمدم که د بلی سٹیج بود او ایج نگفت که صدر شیعه کانفرنس جناب عاشق حسین صاحب خطاب کرده خالی گفت عاشق حسین صاحب خطاب کرده اینی هم در نظر از ما خوب معلوم نشد البته ملایو که زبا تقریر کرد ما تقریرایشی یک دنیش گوش کردم او همیشه چټیات مگه دیگه او هیچ کس تقریر مقریر گوش نمکرد لہذا کوشش کن و قوما یہ مشورہ ہے دیگه کوشش کن کہ اتر آدمار اس تقریر بدیں کہ صرف اور صرف بلے موضوعی امام حسین گب دیا بلے روزی عاشورا گب دیا مردم را اخلاقیات بلا انسانیت بلا
امروز چونکی جلوس سیاسی شده، یک وجه کټی شي جلوس سیاسی شده، جلوس که است بالکل مردم طرف جلوس توجه نداره، طرف نظم و ضبط ازی توجه نداره. تا جایی که بندوبست شربت و خوراک و آب و ازی چیزا بود یارا خدا خیر بده، تمام امزی کساره که سبیل زده بود. این سال یک سبیل از طرف حکومت بود، فوٹوی وزیر اعلیٰ دبلش بود، یک سبیل از طرف ایف سی والا بود که اونا هم او مو داشت، لیکن بدیاب الله قدر بود. بعض آدما چار بوتل او بال کدم بود بچ شای ریزه را خو اولم قد شما نقل کدم کونی بوتل سلاخ کرده بود خالی قدزو بازی مکد هزارها بوتل او خالی یک دنه سبیل سید و شهدا یعنی تبا برف انداخته بود. مردما را میداد، بعضی کسا نعمت عقل داشت دسمال کو میداد مقتمر دمینی ټپ کی برف ورته و بلش بوتلا یک مشدرو امر غټه کده مرګ دي. بعض آدما نعمت برادر سے بوتل یا اور بلے چادر خوشی و کده بوتل چرم دول روड پڑتا هم کد. البته تمام سبیلا باید زیبا دستبین داشته باشه. سرک ازمویا شار ازمویا این مردم که یک قدر صفائی پسنده روز عاشورا معلوم میشه که نه چقدر صفائی پسنده. دنیا و عالم را بوتل گلاس پلاستیکی پوش پاپڑ کاغذ خلطه پلاستیک خدا خبر چیزا گرفته دیگه. خب یک بلوک چیزا هست دیگه دوستا کوشش کرده که روز عاشورا را تقدس برقرار بیله. اگر بنی زی حد آخر کوشش نه که سیاست گٹ نشنه. اگر سیاست گٹ مشه بس چیزبای سیاسی حق داره که هر کدام شیء یک نفر باید سیاست تقریر کنه چر کی وقتی که عاشورا را شما د سیاست گٹ منی استمام کده زیاد حق سیاسی پارٹیا مشه. ما از تمام مردم که خودون چې دا جلوس عاشورا شریک مشه، از تمام والدین که بچه چې د جلوس عاشورا مورا شریک مشه، از تمام شما خواهش نیم که اولادای خورا از اول سرش خلاص کنیم که بوتل آورا ضایع نمونین و بوتل آورا که خوردین دمنی دستبین پرتاو منین، سرکارا میله نمونین، منی جلوس کی مورین جلوس را احترام چې برقرار بیلین. امسال بسیار زیاد کلو خوب بندوبست نو ټکنالوژی هم ده مردما پریشر والا چیزا ورده بود او بلی جلوس والا بسیار خوبصورت قسم کا کی جلوس والا خلوق شنه امورم مردم بازی تیار کرده بود بری خوب قدمزون ساعت تیار مکد دیگه. یک بلوک چیزا را باید ما احترام کنی، خاص طور پر روز عاشورا برای ما باید با احترام ترین روز باشه د اینجی مو بسیار منظم بشی. صبح از تمام بالنا سعید امام باره حیدری امام باره فاطمیه دیگه یا امام باره بیت الاحزان همین جلوسا که برمشه باید پیشین واپس بایا. حالات را شما خودون شما خبر دارین که حالات بالکل یکو قیدم از که بدتر شده میتونه. حکومت انشاءالله شیخ حسین سر شیخ کانفرنس گیلا کد که حکومت قدوم کاری نکده اونایش ما خبر نیم چیزم کاری نکده دیگه. حکومت را باید مو مجبور کنی که حکومت همکاری کنه. اگر مو جلوس مو منظم بود، اگر مو خودم بین خو اتحاد اتفاق داشتی، اگر دو منٹی نہ بدی بس حکومت مرقص منه، چونکہ مو دو منٹی سے حکومت مرقص نہ منه. لہذا در آئندہ کے استا مہربانی کن کوشش کن کہ امی جلوس از سارے میزان ہمارے آباد تا میزان چوک د 11 گھنٹه د 11 ساعت نرسه جلوس باید بسیار منظم باشه. مو باید تعداد خو مردم را نشو بدی و دیگه مشکلیه که صبح هم برای شما نقل کردم روز عاشورا که هزارها موترسایکل سوار سه نفری د آباد هم ده بود. یک من منی خلطی خوراک آورده بود از بعد که او خورده از بعد دغه می خالی کدوش مندد د امام باره 16 ایکڑ د امام باره مری آباد د شفاخانه صاحب زمان لاین لگیده پیش پیخانه پیش تشناب پیش دستشویر لاین لگیده بود. از برای خدا شما بریم دی ترددو ماین از بروی تازین چی بس در تمام کوچا بچا د تمام روز در کوچای مری آباد چکر میزد. شما بس خانه د نام جلوس ماینچر د جلوس نمورین. شما اگر د امام حسین کلو بندوازین کو بورین د جلوس شي اگر نین بس نین د نام امام حسین از خانه خبر نشین نه نین د مری آباد سر خاگ اگر پولیس نہ بودی چی مدر نالتیام شد قریب پولیس والا بود درو بیچاره وم د تنگ بود. دیگه سال عاشق حسین صاحب
یعنی جی سر خاگ اسپیشل پولیس ڈیوٹی کی لگن یہ سر خاگ رہا کہ ان کی کسو نہیں لگا دور کرا تمام رہا و دو بچا تمام مادر پدر شم خودون چم ہمیں قسقل خودون شمم درین سر موٹر سائیکل سے نفری چار نفری اگر بروری تا مر آباد امدمی تنی بزمی قسقل درین کی باید د جلوس بورین نام جلوس امام حسین ربت نکن ما انمی اهم گباش ده خدمتی تمام مردم کی د جلوس ماین د خدمتی تمام مردما کی د جلوس نمورن و وشی سن جلوس هستا د خدمتی خودی شیعه کانفرنس علمی مشورہ ہار ما عرض کرم مہربانی کدا سال آئندہ یہ جلوس را بسیار منظم کن امو ترم ناخوش حق شده مو شمو تمام شم خبر دنی ترنیک خبر ندنی ازگاه برادر انجی سازشا بود اگر مہربانی کن مردم را موقع ندن مردم را موقع ندن ریا شورا جمعه بود نماز جمعه هم خب دیگرو هم متر منشی مردم هستا ای مو روز جمعه نماز دا کجا کن یار امام مسجد شم قدر دارین بورن دیگه مسجد نماز جمعه خدا کن نماز شاه و مود میزان چوک بودی ایرکی یازده دا بجه شاو دا بجه شاو امام باری ناصر آباد استیش دا میزان چوک رسیدت و لازمی که هم مغرب هم منجی بشود هم عشاء هم منجی شد نه ما بس هم تمام از تمام شم خواهش نیم روز جلوسی روز عاشورا برای نشود دونی تعداد نفوس از مو ازی خاطرم ضروری ہے که ما در روز ویدیوی روز عاشورا هم گفته بودم که آزرا دمینه کویتا شهر سیوم قوت هسته و ای پنگی ترازوی آزرا اگر یک روز باید فیصله شنه که کویتا چیز کار شنه آزرا هر تصمیم را بگیره فیصله در دست آزرا ہے از این خاطر خود خود سبک نکن از این خاطر جلوس خود منظم کن صرف بلده کاردی زدو صرف بلده سیالداری نین مہربانی کده باین همین جلوس را کٹا کن باز ما تکرار منم اگر امکان داره کاردی را نزنین اگر نداره امکان کاردی نزنین یک نوها هر کس بخانه امترگال لی میزان چوک رسید کاردی ده از بعد بسم الله کده پیرش ندیگه غدر کاردی زدوش هم جلوس از یک دست دیگه جدا منه کوشش کن یک از دیگه جلوسا دستا یک از دیگه قدر دور نباشه هیچ فاصله نداشته باشه تاکه معلوم شده که مو چه قس نفری همی بچا که مایه در مریابات 2,000 موترسایکل خالی مایه 3 نفری 4 نفری یک تن مردم امینا میشه 12,000 نفر خو امینا میشه امینا برادر جان عزیز پس پیخانه سرگرده که در کجا بوری خود کتک دیده بورین در جلوس ایکی از ما این عمر از ما را اندازه کن بازم را ایکی ما اندازه کن نه ایکی ما صبحگاه ناشته نمکرد چیم شوکی دا پور برد زاری کدوم گفتم آبایی ناشته کو بچه امروز خوردو حرامه یکش زاری کدوم مزر کدوم کی خوردو حرام نیه البته امروز خوشحالی کدو حرامه امروز شهادت امام حسین شهادت نوسی پیغمبره دا خوردو منی نکده یک بلوک دلایل بخشش گفتم گوشم نمیشنوه باید جیغ زده بگی ایتفون گئی خوش شمایه گئی از گوش کو برنه نگه که از ما دو پیری دو عمر مگفت که امروز خوردو حرامه لیکن مو شمو و خدا مور تمام موصله بیده دوستا بسیار کلو خوب بندوبست کردم نان هم خوراک یک سبیل کو خالی تربوز آورده بود همین رقم مختلف خوراک ها بود بسیار کلو مردما بندوبست نه خدا تمام از دار اجرش بیده البته کوشش کن که فضول خرچی نشنه ما د دیگه عاشورا امید دارم که هم مردم هم شیعه کانفرنس این جلوس رو بسیار زیاد منظم کنه سلامت باشین تمام شم خدا شما را صدها سال دیگر زندگی بیده تا که عاشورای مورا عاشورای خوبتر منظمتر را موسم خودین گرنی خدا حافظ شم سلامت باشین